دوستان عزیز، کریستیانو رونالدو باز موضوع اساسی نشه ها شد. با بد شدن وضعیت یوونتوس اویدی از دست رفتن او هم خبر اوضاع بیشتر شده ایستادند. در بارسلونا هم حالت آروم نیست. ترنری دسته کاتالونی میتواند نو شود. آنها چیزی که تغییر نمییابد این دستگیری به همتای شما تماشابینان عزیز کانال میدان تیجی است. بیاید زیر این ویدیو حداقل 1500 لایک جمع کنیم. از شما چیز نمیرود، آنها برای ما باشد موتیواسیای کلون خواهد بود. پیش از سر کردن ویدیو میخوام عرفان بابونیزوموف را تبریک گویم، زیرا اولین شده به سوال ما جواب داد. اگر خواهی که در ویدیو آینده ما هفتی در کامنتار نویس این آوازی کدام ترنر است. De dejarnos trabajar y nosotros vamos a pelear, claro. Me reivindico en eso porque nosotros merecemos. لستر در جام انگلیا چلسی رو شکست داد و اولین بار در تاریخ خود این جایزه رو به دست آورد. اما این وخری اخرونی دستاو در این موسم نیست. رقابت نوبتی آنها در دایره پریمیر لیگ برگزار میگردد که آن تقدیر راحت به لیگ چمپیون رو حل خواهد کرد. شاگردان توخل امکانات خوب دارند تا قصد خود رو ستانند. با غلبه چلسی دوستان ما از ایکس کیپسنت 1.7 رو پیشنهاد میکنند و من محض با اون 5000 رو صفقه خواهم کرد. شما باشد انتخاباتان رو خودتان کنید. سلکه بازی در کامنتاریا. پیش از انتخاب گردیدن خود به حیث پریزیدنت بارسلونا ژوان لاپورتا همیشه میگفت که رونالد کومان لگنده بارسلونا است، اما او رو ترنری دسته ایدن نمیخواهد. این سخنی لاپورتا اون وقت نسبت کومان به حرمتی و دغل نبودند، زیرا معلوم نبود که دسته این موسم موفق میشود یا نه. با کومان وقت داده شد تا با باوری پریزیدنت دسته درآید، اما با گذشت وقت او حالت خود را بدتر کرد و بهتر نه. شکست علم‌آور از سلتا شانسی باقی ماندن کومان رو در موسم آینده به 1% برابر کرد. یکگانه جایزه که کاتالونها زیر رهبری متخصصین نیدرلندی به دست آوردند این جام اسپانیا بود، ولی چیزی که ما میدونیم برای بارسلونا این کم است. کاتالونها نقشه داشتند که حداقل در لالیگا غالب شوند. اکنون که این کار نشد، لاپورتا در جستجوی ترنر نو است. فاوریت اساسی به این وظیفه آلاکای دو سول است که خوی نامیده میشود. خوی چند روز پیش با دسته السد قطر شردومه خود را دراز کرد، اما در آن قید کرده شده است که اگر بارسا او را دعوت کند پس دسته قطری به رفتن او خلل نخواهد رساند. بالای این 17 می خوی به بارسلونا آمد و ژورنالیستان او را در ایرپورت پیشواز گرفتند. با سوال آن که آیا او بارسلونا را ترنری میکند یا نه، خوی چنین جواب داد: من هیچ چیز را نمیدونم، من به تعطیل آمدم. در این تعطیل خوی چیکار میکند معلوم نیست. شاید گفتگوشوین با لاپورتا باشد. شخصا شما رو ترنری بارسا ایدن میخواهید یا نه، در کامنتار نویسید. استقلال امسال در آسیو همه رو قویل کرد. این دسته اولین بار در لیگ چمپیون اشتراک کرده در گروه از جای یکم اشغال نمود. در گروهی که او با الهلال غالب سکراته لیگ چمپیون آسیو بازی میکرد، هیچ کس به شیربچه های تاجیک باوری نداشت، اما آنها توانستند از گروه مرگ یکم شده به پلی آف روند. در مسابقه دومی آسیایی جام آفریقا تاجیکستان و امسال خوجان و رفشان نمایندگی میکنند. رفشان در گروه خود همگی یک بازی انجام داد که اون زدی اهالی ترکمنستان است. بازی با حساب 3-1 به فایده بازیکنان ترکمن انجام یافت. گروه خوجان مشکل تر بود و اونجا یکچند رقیبان پرقوت هستند، خصوصا دسته های التین اسیر و نصف. در بازی یکم خود زدی التین اسیر ترکمنستان خوجندیو توانستند مساوی کنند، اما بازی دوم زدی دسته نصف بود. نصف و در لیگ چمپیون آسیو برآمد میکرد، اما از لیسنسیا نگذشت. معلوم است که آنها پرقوت هستند. دسته ازبکی آلاکای در قسم یکم همه کار را حل کرده با دروازه خوجان 3 گل زد. همینطور خوجان و رفشان شانسی برآمدن به پلی آف جام آفریقا را از دست دادند. اکنون تاجیکستان در مسابقه های آسیایی همگی یک نماینده دارد که آن هم استقلال است. رو افتاده نباید شد، غلبه ها در پیشند. با بیشتر شدن تجربه نتیجه ها نیز بهتر خواهند شد. ما باوری داریم. سال 2020 سالی کرونا ویروس و سریال از بارسلونا رفتن مسی بود. سال 2021 فرو رسید. هول هم کرونا ویروس است، اما سریال ترانسفری قهرمانی نو پیدا کرد. جای مسی رو اکنون کریستیانو رونالدو گرفت. او یون که سورای پرتغالی از یوونتوس میرود، الکای دو سال است که نشه و خبر دای سودند، یعنی پس از موسم یکم کریستیانو در دسته تورنی. باید اقرار شویم رونالدو برای یوونتوس همون توپ ترانسفری که رهبریت دسته تورنی تصور میکرد نشد. او رو برای یک مقصد خریده بودند، غالب لیگ چمپیون شدند، اما پس از آمدن حملگر پرتغالی یوونتوس فقط از رقیبان کمقوت شکست خورد: آیاکس، لیون و پورتو. این مشکلی یگانه دسته تورنی نیست. یوونتوس امسال میتواند حتی به لیگ چمپیون راه نیابد. این در حالی است که تورنی ها 9 موسم پی هم چمپیون ایتالیا میشدند. پس از چنین حکمرانی چنین شرمندگی رو هیچ کس انتظار نبود. این نتیجه همه پرابلم های یوونتوس است که پس از خروج کردن الگری اویستا اویستا می سوختند و پیولو بوشد در آخرین خاکستر رو بود داد. اما چطوری که ما می دونیم همه گناه رو پیش از همه به گردن کریستیانو بر می کنند. با این فشار نه همه تا باورده می تواند.
خصوصاً راه نیافتن به لیگ چمپیون رونالد رو میتواند از جهت پسیکولوژی سخت شکست دهد. سوره پرتغالی فهمید که در یوونتوس او نتوانست مثل که در ریال بود موفق شود. پیش از همه او را به ریال خواستگاری میکردند، اما شخصاً فلورنتینو پرز گفت که برگردانیدن کریشانو دیگر معنی ندارد. حالا باشد یک چند وریانت احتمالی است. مثال سپورتینگ. مادر کریشانو چند پیش با مخلصان این دسته وعده کرد که فرزندش را به این دسته برمیگرداند. این همون دسته است که رونالدو کریره پرفسیونالیش را آغاز کرده است. وریانت دیگر منچستر یونایتد. مثال این وریانت ها بسیارند، اما انیق به کدام از آنها گزارش کردن رونالدو معلوم نیست. تنها همینش معلوم است که رونالدو تورین را ترک کرده ایستاده است. نشه پر سمپری کالچو از نزد خونه رونالدو نوای رو نش کرد که در آن حملگری پرتغالی خونه خود را ترک کرده ایستاده است. در نوار دیده می شود که چطور رونالدو ماشینهایش را به ماشین برکش در آورده ایستاده است. قید کرده می شود که ماشین برکش به یکی از شرکت های پرتغالی تعلق دارد، یعنی کریشانو به پرتغال برگشته ایستاده است. شوقوارشون است که سال 2018 از همین جا ماشین های رونالدو را آورده بودند و بعد از چند روز اوید گزارش او به یوونتوس خبر داده شد. خلاص کریشانو رفته ایستاده است، هم از تورین و هم از یوونتوس. شما رو در کدام دسته دان می خواهید؟ حتما در کامنتر نویسید. با همین تمام دوستان، امید دارم این ویدیو به شما معقول شد و لکه لایک قیمت های خود رو گذاشتید. با شما بودم من میرزا یورگیروف. خیر.